خب ببینید کندانسور آبی وقتی که توش آب میره تیوب میزنه یه روشی وجود داره برای شستنش. من این سوالم دارم همکارای دیگه اگر روش بهتری رو میدونن راهنمایی کنن. برای شستنش ما چه کاری انجام میدیم؟ میایم ازوت میزنیم و 141 از یک مسیر، مثلا اینجا مسیر گاز داغ ورودی، مسیر خروجی مبرد مایع از این سمت خارج بشه. نکته وقتی که این کارو میکنیم ببینید چه زنگی از داخلش در اومده بدون اینکه بخوایم بشکافیمش. توی بفل ها گیر میکنه این آشغالا، پشت این بفل ها. حتی آب هم در نظر نگیرید، فقط آشغال. روی لوله ها میبینید چه گلی نشسته. اینا در نمیاد. تنها راهش کندانسور آبی شکافتنشه. اما اگر همکارا روش دیگه ای بلدن این رو هم بگن اینجا و توی کامنت ها تا ما هم استفاده بکنیم، همکارای دیگه هم استفاده بکنن. دومین نکته وقتی که میگن انتهای فصل آب و تخلیه بکنین، توی زمستون آب توی کندانسور آبی نمونه، توی اواپراتور نمونه، به این دلیل. ببینید قدرت آب لوله ها رو کج کرده، ببینید شیکونده لوله ها رو. پس قدرت آب انقدر بالا هستش که میتونه چنین آسیبایی بزنه. حتما باید انتهای فصل تخلیه بشه. ببینید وقتی که ما با 141 فقط میشوریم مشکل اینجاست، از یه ور 141 میاد این بفل نمیذاره 141 رد شه. ببینید ما این گل ها رو نمیتونیم با دقت خیلی بالا خوش کنیم. یه فیلم من گذاشتم توی اینترنت راجع به گرم کردن کندانسور و شستنش. توی اون کندانسور گل نرفته بود، آب بود. اما حتی توی اون کندانسور هم ما مجبور شدیم 2 بار روغن رو عوض بکنیم. پس شکافتن کندانسور یه امر واجبه. اما همکارای دیگه ای که روش ها و کارهای تست کردن و نتیجه های بهتری گرفتن با ما به اشتراک بزنن، همگی استفاده کنیم. این یکی خونه بیا.